میرگی چیست و چگونه تداوی می شود؟ میرگی یک اختلال عصبی مزمن است که به صورت حملات تشنجی مکرراً خود را نشان می دهد. این مریضی چهارمین اختلال شایع عصبی در جهان است و تقریباً 1% از جمعیت جهان را تحت تاثیر قرار می دهد. تشنج‌ها به دلیل فعالیت الکتریکی بیش از حد یا غیر عادی مغز رخ می دهند. با این حال باید توجه داشت که هر تشنج به معنای میرگی نیست، بلکه میرگی یک بیماری است که در آن تشنج‌ها به طور مداوم و بدون علت مشخص به وقوع می پیوندند. برای تشخیص دقیق این مریضی باید به دکتر متخصص مغز و اعصاب مراجعه کرد. علت بروز میرگی متنوع هستند و می توانند شامل تومورهای مغزی، عفونت‌های مغزی، ضربه به سر، سکته مغزی، تب بالا، کمبود مواد معدنی مانند کلسیم و ویتامین B6 و سایر مشکلات عصبی باشند. همچنین تشنج‌ها می توانند به دو نوع تقسیم شوند: فراگیر که هر دو نیم کره مغز را درگیر می کند و کانونی که تنها یک نیم کره مغز را تحت تاثیر قرار می دهد. آگاهی عمومی درباره میرگی بسیار مهم است، زیرا افراد مبتلا به این بیماری ممکن است به دلیل عدم آگاهی و استفاده دواهای نادرست مشکلات اجتماعی، روانی و خانوادگی زیادی را تجربه کنند. در نهایت، با تشخیص به موقع و تداوی مناسب، افراد مبتلا می توانند زندگی طبیعی و فعالتری داشته باشند. معلومات بیشتر در مورد تداوی این مریضی را در ادامه با دکتر سعید قیس نیکزاد بیننده باشید.